نباید که باشی فراوان سخن، به روی کسان پارسایی مکن. مگو آن سخن کاندرو سود نیست، که از آن آتشت بهره جز دود نیست. سخن هرچه بر گفتنش روی نیست، درختی بود کش بر و بوی نیست. به گفتار بیبر چون نیرو کنی، روان و خرد را پراهو کنی. روان در سخن گفتن آژیر کن، کمان کن خرد را سخن تیر کن. هر آن کس که اندر سرش مغز بود، همه رای و گفتار او نغز بود. نباشد به جز خوب گفتار تو، که خورشید بادا نگهدار تو. تو چندان که گویی سخنگوی باش، خردمند باش و جهانجوی باش.